صبح بخیر گوروها بهی قسمت دیگری خوش آمدید. امیدوارم روز زیبایی داشته باشید. معاملات بیت کوین و اتریوم رو بستم $5000 سود. در اوج $10,000 سود بودم و باخبر بستو شدن دوباره تنگه هرمز و تشدید جنگ 5000 پس دادم. بیت کوین افت کرد، اتریوم افت کرد. حتی چند دقیقه بعد از پستم افت کردند و چند ساعت پیش نفت با باز شدن بازار جهش کرد. با این خبر 10% جهش داشت. میریم سراغ نمودارهای بیت کوین، اتریوم، انتظار ریزش در سهام فناوری و بازارها رو داشته باشید. اگر این آتش بس بشکنی انتظار ریزش های بزرگ رو داشته باشید. میریم سراغ بیت کوین، اتریوم، نفت و نگاهی می ندازیم بهی سهام فناوری و همه باید برای صلح تلاش کنیم چون می بینید این جنگ ها به همو آسیب می زنانها فقط بهی کسانی که منفجر میشن زنان و بچه ها بلکه به حساب های شما هم و سهام تون. با این اخبار جنگ ها افت می کنن و بازار حرکت نمی کنه. بیت کوین 50% افت می کنه، سهام فناوری 30% با جنگ افت می کنه. این روی 400 وروینت کے حسابها سهام و بیت کوین همه تأثیر میذاره. و جالبه که همه داشتن درباره اون پروندهها حرف میزدن بعد جنگ شروع شد و همه ساکت شدن. انگار میخوان با جنگ جهانی سوم هر چی توی این ماجراست رو بپوشونن. پس محتاط باشید، برای صلح تلاش کنید. هر وقت برای جنگ فشار میارید بدونید که دارید حسابهای سهامتون رو پایین میارید. دارید فشار میارید که بچه ها و زنها منفجر بشن و بیت کوین سقوط کنه. دکمه اشتراک رو بزنید، لایک کنید، زنگ رو روشن کنید. بیت کوین، اتریوم، نفت. اگر سوالی دارید توی بخش نظرات بهم بگید و سعی میکنم جواب بدم. حالا بریم سراغ تحلیل تکنیکال بیت کوین. خب تکنیکالها میبینید چند سایت پیش، یک سایت پیش سود بیت کوین و اتریوم رو گرفتم، سفارش خرید پایین گذاشتم. سفارش خرید گذاشتم $4000 سود از بیت کوین، $7,900 $1,800 از اتریوم. 5 دقیقه بعد از پستم بیت کوین بازار نفت باز شد. نفت با خبر تشدید جنگ پامپ کرد و بیت کوین چند دقیقه بعد از پستم افت کرد. 5 دقیقه بعد روی بیت کوین خوش شانس بودم که آن سودها رو قفل کردم. میریم سراغ بای بیت، باز هم $700 ضرر خوردم تو این افت بخاطر معاملاتم با $10,000 سود وقتی بیت کوین 78,000 بود. با 75,000 بستم والان 63,700 هستیم. میبینید که بیت کوین دارو میفتو، هیچ معاملو باز ندارم. معاملو بیت کوین و اتریوم رو بستم. اولین سفارشم برای بیت کوین سفارش های پلهای پایین دارم. اول 70,000 68,000 67,000 65,000. میبینید همه سفارش های پلهایم رو و فکر میکنم این سفارش ها با این تشدید جنگ فعال میشن. امیدوارم برای عطشبس و صلح تلاش کنن ولی به نظردار و تشدید میشه. برای اتریوم هم همین طور موقعیت اتریوم را بستم و چند دقیقه بعد از $200 به $250 از $269 افت کرد. در واقع افت چندانی برای این نوع تشدید نبود. امیدوارم صلح برقرار بشه. در تایم فریم 4 ساعته خریده های از $2,000 دارم و این خریده ها افزایش پیدا میکنن. 5 اتریوم 10 اتریوم. میبینید سفارش های پلهای رو به پایین. ببینیم این سفارش ها فعال میشن یا نه. بریم سراغ تحلیل تکنیکال و میبینید نفت هم باز شده. از وقتی بازار باز شده نفت با این تشدید خیلی پامپ شده. از $81 رفت به $95. سفارش نفت دارم تو $75 برای 1,000 لات. $60 میبینید سفارش های پلهای رو نفت دارم. خیلی نزدیک به فعال شدن. ببینیم چطور پیش میری. از این موضوع خوشحال نیستم چون یعنی جنگ داره و تشدید میشه. بریم سراغ تحلیل تکنیکال. تو تحلیل تکنیکال بیت کوین 2.3% افت کرده، طلا 1.3% افت کرده. درصد یعنی 3% پایین، اتریوم 3% پایین و اتریوم هم از هیک آوه تاثیر گرفتو. آوه به مبلغ 250 ببخشید 350 میلیون هیک شد و یک دیو روی آوه هم 350 میلیون هیک خورد و به خاطر اون هیک آوه با اون بدهی گیر کرد و آوه دار هم افتو. به همین خاطرو که اتریوم هم دارهو عقب میری. کل ارزش بازار 2% پایین من الان BNB دارم، نزدک، گوگل،
انویدیا همه جمعه تبست شدن بازار به خاطر اعلام صلح بالا رفتن پس انتظار دارم متاسفانه با این خبر تشدید جنگ بیفتن بریم سراغ بیت کوین تو چارت هفتگی روی استوکستیک اوورسولد شده پس الان وقت شو که پوزیشنم رو بسازم روی استوکستیک ماهانه و هفتگی اوورسولد شده ولی این خبر جنگ قراره اوضاع رو به هم بریزه اندیکاتور بیت کوین سیگنال خرید داد میفهمی جیمز کریپتو دفعه قبل که سیگنال فروش داد 126,000 بود و بعد اینجا پایین سیگنال خرید داد تو روزانه 2 روز گذشت و ریزش بزرگی تو بیت کوین داشتیم از 78 الان به 93 رسیده یک عقب نشینی بزرگ و نزدیک به فعال سازی معامل هام اما این فعال سازی معامله راتا اینجا پایین می آورم راستش اولین معامل هام کجاست فکر کنم اولین معامل هام روی بیت کوین اولین سفارش بیت کوینم 70,000 این رو نگه میدارم نصف سفارش های بیت کوین پایین میاد پس 70,000 اولین سفارش ما پس اینجا روی این حمایت حد ضرر تنگ نمیذارم برای معاملو کوتا همدت حد ضرر تنگ میذارم اما موقعیت بلندمتم رو اینجا میسازم وقتی عقب میکشه برگشته برای معاملو کوتا همدت باز کردن 70,000 حد ضرر 77,000 خیلی زیاده پایین ترش میارم به این حمایت اینجا پس باز کردن 69,000 حد ضرر 77,000 ریسک 2,000 و بردنش به سقف قیمت برای سوینگ بلندم داد پس ریسک 2,000 برای کسب 97,000 دلار به ازای هر بیت کوین بدون اهرم 10 برابر میشه 570,000 اما این یه سوینگ بلندم دته برای معاملات کو تهمدت به نظر میرسه بیت کوین با این افزایش قراره بیفته یک شورت بگیرم من واقعا بیت کوین شورت نمیکنم اما اگر بخواهم اینجا معامله کو تهمدت بگیرم میگم از همینجا شورت میزنم استاب خیلی تنگ همیشه باید استاب خیلی تنگ داشته باشید وگرنه حسابتون رو لیکوید میکنه و بعد میره پایین این شورتی کا من میزنم شورت بیت کوین از 74,000 استا 75,000 یعنی 675 ریسک میکنم برای 9300 سود به ازای هر بیت کوین بالوریج 10 برابر میشه 90,000 دلار و یه لانگ هم رو اسید دارم اینجا شورت میزنم و اینجا لانگ بله دقیقاً و چند تا سفارش دیگه هم دارم رو 70,000 یه سفارش دارم همونطور که نشون دادم 70,000 68,000 67,000 همو پلهای 68 70 67 65 67 اینتینج و اتریوم 2100 2000 1900 1800 ببینیم چی میشه ولی ریزش خیلی بزرگی بعد فروشم تو همون یه دقیقه بعد نفت باز شد و 1,000 دیگه ریخت الان حدود 6% از سقفش پایین آمده بریم سریع سراغ نفت اتریوم و بعد نفت اتریوم 200 هنوز شبیه ریتست میاد من نفت دارم و معاملاتم از 100 شروع میشه اینجا لانگ میزنم نه برای معاملو کو تهمدت بلکه استاپ با ریسک 28 دلار به ازای هر اتریوم یعنی باز کردن از 2100 استاپ 2000 و تارگت 2900 ریسک 9 ضرب در 28 یعنی 800 دلار سود به ازای هر اتریوم اهرم 10 برابر اتریوم 8,000 دلار میشه ولی من انکارو نمیکنم یہ معاملو بلندم دت روی اتریوم دارم که این خطوط سبز سفارشام فعال میشن میبینید روی اتریوم همو این سفارشارو دارم نردبانی پایین 2100 2000 1900 1800 همو سفارشا نردبانی روی اتریوم ببینیم فعال میشن یا نه و حالا میریم سراغ نفت 6% بالا رفته نفت پام شد اخیرا نفتو خیلی خوب ترید کردیم سفارشم تو 70 دلار خیلی نزدیک بود فعال بشه آمدیم پایین تا 78 دلار بعد یهو پرید به 49 دلار سفارشامو نردبانی روی نفت گذاشتم اولین ترید تو 76 دلار فعال میشه و روی نفت ترید هم انجان 75 66 دلار 1000 لات 8000 لات نفت
هزارات نفط پس $75 اولین فعال سازی کف قیمت تو خبر آتش بس $21 بود والآن برگشتیم به $91 ببینیم چطور پیش میره. داخل تلگرام تو گروه ایلیٹ پلس اے آئی چت جی پی تی 5.4 روی نقرہ لانگ رفت ولی با این جنگ باید محتاط باشید. اگر جنگ دوباره شدت بگیره و آتش بس مخالفت بشه انتظار داریم نقره افت کنه. پس مراقب باشید. برای نقره هم همینطور. وی همشون لانگ رفتن. گراک 4.2 روی نقره لانگ رفت. جمینی 3.1 روی نقره لانگ رفت. چت جی پی تی 5.4 روی نقره لانگ رفت. خیلی عجیبه. همو هوش های مصنوعی روی نقره لانگ رفتن. جالبه. چرا لانگ جمینی 3.1 لانگ. گراک 4.2 گراک جدید اعلان ماسک روی نقره لانگ همشون عجیبه. و بیتکوین توی $75 جمینی 3.1 لانگ رفت ولی الان باید به استاپ لاس $73,700 رسیده بود و الان بیتکوین $73,800 و پس نزدیک بود به استاپ لاس بخوره. هنا سفارشات من هستن كفعال شدن 6 شدن همه سفارشات اضافه شدن و اگه این گروه رو به 250 نفر برسونیم یعنی هنوز 90 نفر دیگه یہ مکبوک ایر میدم. یہ مکبوک ایر قراحکشی میکنیم ویدیوها و لینکها پایینه برای عضویت توی ویایک ثبت نام کنید. لینکش زیر ویدیوه. یہ بیت بخر بنوس 60,000 تائی بنوس $200 ویایکس صرافی جهانی بدون KYC و کلاس جامع کریپتو و لینکها جیمز cryptoguru.com و برای پیوستن به این گروه که عالیه و میتونید ببینید من قراره آیفون ایر و مکبوک ایر بیشتری هم هدیو بدم امروز پورتفولیوی من با کمک جیمز به بیش از $1,000,000 رسید. جیمز واقعا استاده کلاس هاش عالی 5 ماهه $1,000,000 درآوردم همهاش به لطف آن ذهنیت فراوانی کلیده و میتونید کامنت های مختلف تو پست ببینید. خونه $2,000,000 خریدم از ویدیوهات $122,000 سود کردم پورتفولیوی من به $1,000,000 رسید. میتونید کامنت های مختلف مردم رو در طول این سالها ببینید که واقعا عالیه. اینها آبدیت های من از بازاره بچه ها الان باید محتاط باشیم. سهام های تکنولوژی با این تنشها و حمله به کشتیها و آتش بس و قطع مسیر نفت افت میکنن نفت داره و بالا میرها پس سهام هم افتن این رو یادتون باشه. اگه خبرهای بیشتری از آتش بس بیاد بازارها رونق میگیرن بیتکوین و اتریوم رشد میکنند اما الان یک بزرگ دیفای در جریانه پس فکر میکنم اتریوم همچون آوه روی اتریوم آسیب ببینو. پس الان در بازار هم محتاط باشید و سرمایهتون رو حفظ کنید. ما از سهام فناوری سود کلانی کردیم. میتونیم با سود ببندیم شون و نقد کنیم. شاید این کارو قبل از بازار انجام بدم اگه این جنگ بدتر بشه. اما گوگل، انویدیا، تسلا و اپل دارم که موقع ریزش جنگ ها خریدم و 20% افت کرد. خرید مشون و بعد 20% رشد کردیم و اگه جنگ بدتر بشه انتظار داریم 20% بریزه. قبل از بازار تصمیم میگیرم. پس باید الان تنظیمش کنم. توی اقسام پست میذارم. همتون رو دوست دارم. دکمه سابسکرایب رو بزن، لایک رو بزن. اگه ازم پول درمیاری زنگ رو روشن کن. پیام های صلح رو منتشر کنید. از طبیعت و درختان و حیوانات محافظت کنید. همتون رو دوست دارم. روز عالی داشته باشید و فردا دوباره میبینمتون.